سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. تو این ویدیو یه پرسش و پاسخ دیگه با هم دیگه داریم و بریم ببینیم که تا چقدر میشه سوالاتتون رو جواب داد. خب سوال اول گفتن که خوردن گوشت آیا باعث سنگین شدن و کند شدن کالبد روحی در برون فکنی میشه؟ گیاهخواری کامل و ترک گوشت برای برون فکنی آگاهانه خوبه استاد. سوال بعدی شما در یه ویدیو گفته بودین کالبد روح در برون فکنی برای مقاصد طولانی باید انرژی زیاد داشته باشه. آیا میشه این انرژی رو از طریق تغذیه برای روح فراهم کرد، مثل معجون که میگن بمب انرژی هست؟ میشه با خوردن معجون انرژی لازم در برون فکنی برای کالبد رو فراهم کرد؟ خب ببینید، سوال اولتون این بوده که خوردن گوشت باعث شاید بهتر باشه که شاید که خب این مقدار بهتر هست، واقعا بهتره که شما تو مراحل اولیه گوشت کمتر بخورید. نمیگم قطع کن، به هیچ عنوان قطع کردن درست نیست، ولی اگر کمتر بخورید براتون بهتره. من ویدیوی تاثیر خوردن گوشت در چشم سوم و برون فکنی رو تو کانال هست، قبلا در موردش خیلی صحبت کردم و کامل بازش کردم این مبحث و اون ویدیو رو که نگاه کنی متوجه میشه کاملا که بس چیه. و سوال بعدت که گفته بودی که انرژی زیاد باید داشته باشه از طریق بمب انرژی معجون و اینا. ببینید، منظور از انرژی اون انرژی اون حالتی نیست، اون انرژی جسمت تقویت میکنه. خب اونم موثره، ولی اون برای انرژی جسمته. خب و بیشتر وقتی خوراکی های خوب میخوری، خوراکی های سالم و طبیعی میخوری، اینا پراناهای قوی دارن و پرانا جذب سیستم انرژی های کالبدی تو میشه بیشتر. توجه، یعنی کالبدت رو شکل میده و ترمیم میکنه یا تقویت میکنه. ولی خیلی نمیتونی اصلا رو این قضیه حساب بکنی و به نظر من انرژی ذکر، انرژی مودرا و خیلی چیز دیگه داریم، دریافت‌های انرژی مختلف اگر داشته باشی خیلی بهتره و خیلی نمیتونی روی تغذیه تکیه کنی. گفتم بیشتر تغذیه بحث دریافت‌های پرانا و انرژیشه. خیلی از این بابت که مثلا چون معجون اسمش در رفته که قوی تره بس برای برون فکنی بهتره، نه، ولی خب جسمت رو تقویت میکنه و غیر مستقیم میتونه برای برون فکنی موثر باشه. خب خانم دستانی، بهار دستانی گفته پرسیدن که استاد جان لطفا در مورد چگونگی بالا بردن معنویت هم صحبت کنید. چطور مدت زیادی روی تهذیب نفس کار میکنیم ولی پیشرفتی احساس نمیکنیم؟ چطور متوجه پیشرفتمون بشه؟ ببینید، من یه ویدیویی دارم در مورد من در چه فرکانسی هستم، چطور فرکانسمون رو بالا ببریم. یه ویدیوهای در مورد هست تو کانال، اونا رو نگاه بکنی خیلی خوبه. اما یه توضیح بهت بخوام بدم، ببین معنویت مثل یه رشد معنوی، مثل درخت آرومه. متوجه؟ کم کم تو به اخلاص بیشتری میرسی، کم کم به صداقت بیشتری با خودت میرسی، کم کم به حس بهتری میرسی. خب یعنی تجربه‌ای که به دست میاری خودت. کم کم عاشقانه تر عبادت میکنی. کم کم وقتی مثلا دچار غیبت میشی، قضاوت میشی، دچار نفرت میشی، خیلی زیاده واقعا. یعنی اگر بخواد توی یه روز از خود فیلم بگیری، یعنی 2000 تا این اتفاقات پیش میاد. حالا شاید خیلی ریز و عادی باشه برات و تو در نظرش نمیگیری. به همین مسائل ریز که دقت میکنی خیلی کمک میشه بهت. مثلا ببین، آیا میتونی برای همه اطرافیانت، برای تمام انسانایی که دیدی و ندیدی، میتونی براشون آرزوی خوشحالی و سلامتی کنی؟ میتونی براشون آرزو کنی از خدا بخوای که از رنج و عذاب به دور باشن؟ تمام نزدیکانت، تمام دوستانت آرزو کنی که بالاترین میزان ثروت، خوشبختی و آرامش رو تو زندگیشون داشته باشن؟ خیلی موقع میشه بعضی افراد وقتی اینجوری میخوان، ته دلشون انگار یه مقاومتی هست، یه فشاری هست، هنوز مشخصی پس انرژی چاکرای قلبت خوب بالا نرفته، هنوز مشکل داره. همین چیزای ریزا یهو میبینی اصلا عشق تو وجودت سرشار شد با همین تمرین ساده. میبینی که عشق تو وجودت سرشار شد، میبینی که
خیلی رشد روحی کردی و دوستان روی مباحث اخلاقی خیلی تمرکز کنید. اخلاقی واقعا خیلی بهتون بگم مثلا ببخشید در مورد چاکرای قلب داشتن میگفتن دیگه. حالا تو در مورد چاکرای دیگه هم همینجوری بعد نظر قرار بده دیگه، در مورد گلو، در مورد چشم سوم، در مورد تاج. خیلی نچسبید به این که فقط نمیدونم خیلی ذکر بگید، خیلی مثلا عبادت کنید یا خیلی مراقبه کنید. نه، اخلاقی باید خودت رو تغییر بدی، درونت رو پر از عشق کنی، درونت رو پر از آرامش کنی، درونت رو پر از مهر کنی، درونت رو چجوری میگن، نگاه درونیت رو به خیلی مسائل عوض کنی، خودش میشه تهذیب نفس. متوجهید؟ و خیلی رشدت سریع میشه. خصوصا بهت میگم چند تا چیز خیلی تمرکز کن. یکی روی چاکرای قلب و مباحث مربوط به چاکرای قلب به شدت بالا برنده است. و روی مباحث کلامیت، یعنی گناهان کلامی ما متاسفانه خیلی زیاده. این دو تا موضوع خیلی دقت کنید، خیلی سریع میکشی بالا و خیلی بهت کمک کنه که انشالله بتونید زودتر نتیجه بگیرید. خب آقای آرشان پرسیده که آیا میشه در برون فکنی فرشته ها رو هم دید؟ ببین فرشته ها فرکانسشون خیلی بالاست و وقتی که یک وجودی بخوام کلی تر بهتون میگم فرکانس بسیار بالایی داره، شما بایستی بالاخره یه تا حدودی به اون نزدیک باشی. میدونید چی میگم؟ نه اینکه نمیگم در حد فرشته باشی فرکانست. و علت این که خب خیلی از افراد نمیتونن با فرشته ارتباط برقرار بکنن در واقع ضعف فرکانسی خودشونه. خب یه عالم مثلا یه عارف بزرگواری مثل شیخ جعفر مجتهدی، خودشون با فرشته میتونه ارتباط برقرار کنه. چرا؟ چون خودش یه فرشته بود. میدونید چی میگم؟ خودش به اون فرکانس رسیده بود. ببین الان خیلی مثلا میگن چجوری ما بعد چهارمی بشیم، چجوری بعد پنجمی بشیم. ببین اصلا بعد چهارمی یا پنجمی شدن به مکان فیزیکی نیست. بعضی فکر میکنن مثلا باید برن توی بعد چهارمی یا بعد پنجمی حتما. نه، ببین بحث فرکانس توه. یعنی فرکانس تو به حدی میرسه که دیگه با موجودات بعد چهارمی میتونی ارتباط برقرار کنی، به هم نزدیک میشیم. خب حالا برعکسش هم هست دیگه. اونی که میاد پایین‌تر، هر چی میره پایین‌تر چرا میتونه طرف دیگه کم کم به کار به جایی میرسه که یک سری شیاطین باش در ارتباط میشه. چرا؟ چون خودش نزدیک اونا شده. توجهی؟ داستان اینه که خب بعد اینم هست، یعنی فرشته ها اینجوری نیستن دوستان همجوری الکی. فرشته ها معمولا صاحب یه مأموریتن. خب اینجوری نیست مثلا الکی ول بچرخن مثلا، یا مکان زندگی عادیشون روی این زمین نیست، مکان زندگی عادیشون توی آسمون هاست. این خیلی فرق میکنه. به خاطر یه مأموریتی میاد تا با مثلا فرق میکنه با اجنه که خب مثلا اینجا هستن، مثلا مکان زندگیشون کاری با تو نداره. مثلا داریم توی برون فکنی میری میبینی دیگه، مثلا شهرشون داره زندگیشون میکنه کاری با تو نداره، مکان عادی زندگیشون جاست. ولی نه، فرشته ها بیان پایین به خاطر یه مأموریتی همینجوری الکی بیان به قول معروف میگن به شوخی از جوونا میگن دور بکنن. نه هم چیزی نیست اصلا. میدونید چی میگم؟ و دو مدل داره، یا یه مأموریتی خودشون سلام میدونن، یعنی از عوالم بالا، حالا در نهایت خداوند سلام میدونی یه سری مطلبی رو از طریق اونا بگه، یا خودت یه درخواستی میدی با اونا صحبتی بکنی، یا بعضی موقع میشه مثلا توی خوابت یه سری فرشته ممکنه بیان کمکت بدون که اصلا بدونی یا نبینیشون. اصلا چی میگم؟ خیلی داستانا پیچیده است. اینجوری نیست که مثلا بیان اینجا مثلا بیکار نشسته باشن که توی بشین و باشون صحبت کنی. این حرفا اینجوری نیست. و خیلی از افرادی که فکر میکنم مثلا با فرشته ها در ارتباطن، اینا بیشتر با موجودات نورانی هن. حالا یا مثلا ملکه، یا در واقع یا زار هستن، یا اجنه های خیلی نورانی و بزرگ هستن که نمیگم توی خود آسمون، ولی خب مکانهای زندگی بالایی دارن. میدونه چی بگم؟ یعنی شاید حتی از بعد سوم تونسته باشن یه مقداری عبور کنن. و
اینجوری نیست که با هر کسی هم ارتباط بگیرن. پس باید اگر میخوای با فرشته در ارتباط بشی که خب اینا قطعا نباید به عنوان هدف در نظر بگیری، هرچه روی خالص‌تر شدن خودت کار کنی، همون چیزی که سوال قبل جواب دادن، ناخودآگاه تو با اونها هم فرکانس بشی و ناخودآگاه همدیگه رو پیدا میکنید. چی میگم؟ مولانا یه شعر قشنگی داره، میگه که در جهان هر چیزی جذب کرد، گرمی را کشید و سرد. چین نمیدونم رو درست خوندم یا شعرشو، ولی همچین مفهومی داره. یعنی خیلی جالبه، خیلی قشنگ بحث فرکانس رو مطرح کرده مولانا. و من وقتی که به این شعر رسیدم خیلی لذت بردم و فهمیدم که این آدم واقعا تو فرکانس بالایی بود و درک خیلی عمیقی داشت از جهان و به این ترتیبه. خب سلام استاد، لطفا سوال داشتم، این که وقتی در حالت خواب پرواز میکنیم شخصی هست که تکرار میکنه نه ترس، آرام آرام پرواز کن، با این تفاوت که همه اشیا رو رنگی میبینیم، حتی بعدش پیرزنهایی که فرق داره کمی ظاهر صورتشون. ببین اونی که بهت میگه نه ترس آروم پرواز کن، فرشته نگهبانته، خیلی داره خوب کمکت میکنه و احتمالاً فرکانس بالایی داری و فکر میکنم داری مدیوم میشی، احساس من اینه. و اینم که میگه همه اشیا رو رنگی میبینیم. ببین اوایل وقتی توی بودهای مقدار بهتر، خب منظور از بود نبخش لایه های مقدار بهتر برون فکر نمی‌کنی، یه سری لایه ها هستن چون فرکانسشون بالاتره همه چیز رو رنگی میبینی و این نشونه خوبیه. خب و رنگای روشن قشنگ و حس میکنیم، مثلا یه حس انرژی مثبت بالایی داری، به حست هم خیلی توجه کن، کلا تو برون فکرنی به حس درون خودت خیلی اعتماد کن و اینا این بوده. پس اون فرشته نگهبانت بوده تا اینجا و اون یکی هم که بهت گفتم قضیه این که اشعار رو رنگ می‌بینی چیه، پیرزنایی که فرق داره کمی ظاهر صورتشون، خب یه سری موجودات عادی بودن، هیچ با تو کاری نداشتم. بعد اینکه استاد من یک بار با شخص علوم غریبه صحبت می‌کردم، شخص علوم غریبه که منظورش این چیزاست، فکر می‌کنم نمیدونم جادوگره یا کی بوده، نمیدونم علوم غریبه‌ای بوده، دعانویس بوده، نمیدونم. احساس کردم حالت اون جایی هستم، حالت اونجایی که اصلا فرق به سر میشه. بعدش یه موجود لاغر و سیاهی رو دیدم، چند لحظه بودش رفتش. میگه من داشتم با یه شخصی علوم غریبه‌ای صحبت میکردم، حالت اونجایی که بودم یهو فرق میکنه و سرد میشه، یه موجود لاغر و سیاه رو دیدم. خب پس تو اصلا داشت چشمت باز میشه، درست هستم. بعد خب این موجود لاغر و سیاه دیدی، بعد محیط سرشون خب مشخص موجود تاریکی بوده دیگه. موجودات تاریکی وقتی وارد یه مکان میشن همینجوری هست، یه احساس سردی، یه احساس میکنی مثلا یه انگار محیط یخ زد یا محیط سنگین شد، میدونی چی میگم، یه احساس چجوری بهتون میگم، سردی هم نیست، چجوری بهتون بگم، یه حالت انگار بیروح میشه یا همه چی بی انرژی میشه، یه حالت اینجوریه بیشتر به خاطر اون انرژی منفیشه و فرکانس منفیش. خب چند لحظه بودش و رفتش، هیچی، اومده یه لحظه دیده، بعد تو هم متوجه شدی رفته. اما یک شب با شخصی تو حالت خواب این موجود رو فراری دادیم. اینجا دیگه داستان فرق میکنه. خب گفتی که تو شخصی با شخصی تو حالت خواب موجود رو فراری دادیم، اون شخص نورانی بود. من الان ادامه سوالتو خوندم متوجه شدم که نه، اون یه جورایی یا آلودگی خودته یا آلودگی محیط زندگیته. خب و اون موجود توی چاله سیاهی رفت بسته شد، بس موجود زمینی بوده، یعنی از پایین تر از زمین، از لایه های پایین تر. و شب دیگری زن سیاه پوشی رو دیدم که جلو اومد ولی به من نگاه نمی کرد، شنل سیاه داشت با مشعلی سمت راست دستش، من حرفاشو متوجه نمی شدم. خیلی موقع فرشته نگهبان نمیذاره یه سری حرفایی که اونا میزنن بهتون متوجه بشی. این داستان ممکنه برای خیلیاتون پیش بیاد. علتش محافظت فرشته نگهبانه، چون میدونه که داره چرت و پرت میگه بهت، میدونه که داره گولت میزنه، نمیذاره بشنوی، چون میدونه تو اوایل کاری ممکنه مثلا مشکل پیش بیاد. خیلی داره فرشته نگهبانت باهات همکاری میکنن
و بعد رفت چند باری هم خودم رو دیدم توی منظر، ولی قد یه کمی کوتاه بود. خب اون که دیگه به قول چیز همزادت بود، اون خودت نبود. ممنون از پاسخ شما. آره اینجوریه، شما داری خب تجربه های اولیه رو پیدا میکنه و این چیز کاملا طبیعی و عادیه. یه خورده من بیشتر میگه اینو زنم اومد و رفت و اینا، بعد اینا بیشتر احساس کنم یا یه کار اشتباهی قبلا کردی یا اینکه محیطت مشکل داره، توجه محیطت مشکل داره. و هیچی، روی ذکر و قرآنت و نمیدونم عباداتت و اینا باش، آب قرآنی و اینا انرژی مثبت، و تو خونه‌تون هم یه پاکسازی انجام بده. فکر نمی‌کنم مشکل خاص دیگه ای داشته باشی و اذیت نیستی، خدا رو شکر اینجوری من متوجه شدم. ولی خب این تجربه کاملا طبیعیه و داری برون فکنی هم میکنی دیگه. آره. آقای مجید زدنجی پرسیدن که استاد آیا میتونی تو مرحله اولیه چشم سوم ذهن خوانی هم میتونیم انجام بدیم؟ ببین ذهن خوانی توی مراحل بالاست، خب و خیلی بعد روی اگه میخوای ذهن خوانی فعال بشه باید یه کنترل فوق‌العاده روی نیت‌هات پیدا کنی، چون واقعا نمیذارن فرشته نگهبان نمیذارن این توانایی برات فعال بشه اگر که نیت‌هات قاطی بشه، چون سوء استفاده میکنی و یه جوری بی‌عدالتی در جهان میشه. توجه ببین چقدر منطقی همه چیز. پس باید خیلی روی نیت‌هات کنترل داشته باشی. ولی شروع میشه اوایل کم کم، بالا مراحل این ذهن خوانی به اون شکل نیست که صداها رو میشنوی، نه اینی که دارم میگم، ولی متوجه میشی نیتش رو، حسش رو و انرژی کلیش رو. مثلا دروغ بگه میفهمی دروغ میگه، حالا شاید ذهن خوانی نداشته باشی فعلا، خب ولی توی مراحل اولیه دیگه شروع میشه باز متوجه میشی طرف دروغ میگه، راست میگه، حالش خوبه، حالش بده، نمیدونم انرژی کلیش چجوریه. دار متوجه میشه، هی قوی‌تر میشه قوی‌تر میشه قوی‌تر میشه، بعد میرسه به ذهن خوانی که دیگه اینجا افکار طرفو میشنوی. تو اوایلش هم چجوریه، اوایل مثلا شنیدن افکار رو مثلا نصف و نیمه میشنوی، یه بار میشنوی، نمیدونم یه روز میشنوی، 2 روز نمیشنوی، یه حالت خیلی تولرانس داره. بعد که میاد فرکانست بالاتر و بالاتر دیگه ثابت میشه و خیلی سخت میشه دوستان. میبینید واقعا خیلی سخته که به خاطر اینکه طرف واقعا باید خیلی رو نیتش حساس باشه و کنترل داشته باشه و روی خودش هم خیلی کنترل داشته باشه و واقعا کار هر کسی نیست اون کنترل. و معمولا آدمایی که تو مسیر نور هستن دوست ندارن که ذهن خوانیشون به اون شکل فعال باشه، مگر چیزی که خدا سلام میدونه بدونی. خب آره مثلا یه موقعی هست دیگه واقعا یه اشتباه بدی رو داری انجام میدی که ممکنه خیلی زندگی تو تحت تاثیر قرار بده، مثلا میبینی اتفاقی اون چند روز یهو ذهن خوانیت فعال میشه، خیلی از اینا لطف خدا. و به این ترتیب ذهن خوانی پس فعلا تو مراحل اولی اینجوری نیست و بیشتر حس و احساس و انرژیه که خب چیزی هم دست کمی از ذهن خوانی نداره و خیلی کمک کننده است برات. خب اکانت لیلی پرسیده که این حالت تنگی نفس و فشار توی قفسه سینه که پیش میاد مال برگشت روح یا کالبد به بدنه، آیا شما هم اینطور میشین؟ ببینید آره مال برگشت به کالبد فیزیکی. چرا این اتفاق میفته؟ چون دوباره انرژی ها دارن با هم هماهنگ میشن، خب و زیاد که برات پیش میاد دیگه برات عادی میشه، یعنی بدنت هم اداپته میشه اصطلاحاً با این قضیه و مشکل و خطر خاصی نیستش. برای کالبد فیزیکی خطرناک نیست، نه اصلا هیچ خطرناک نیست. استاد لطفاً توضیح بدین که روح راهنما و کسایی که میان تو خواب به آدم چیزایی نشون میدن چجور میشه بهشون اعتماد کرد، و اینکه من هیچ صحبت کلامی نمیتونم رد و بدل کنم، فقط تصاویری پشت پلک میبینم، چجور ارتباط برقرار کنم؟ ببینید خیلی اولا که باید ببینی که چجوری وضعیتش، یعنی وضعیت انرژی و حسی که از اون موجود داری دریافت میکنی چیه. این خودش بسیار بسیار شاید 50% قضیه این باشه. خب یه موقع از شما مثلا یه موجود نورانیه ولی حسی که دریافت میکنی یه تضاد درونیه. خب نمیدونم چجوری رو بهت بگم. ببین
حس درون تو پس خیلی بهش اعتماد. این خودش 50% قضیه است. ظاهر فرد رو ببین چه چیزیه، نورانیه، تاریکه، عادیه، لباساش چه ریختیه، انرژی کلی که ازش میگیری چیه. خب و ببین کلامش چیه. موجودات نورانی مؤدب و آرام صحبت میکنن، خیلی انرژی لطیف و نرمی دارن موجودات نورانی. این خیلی نشونه بزرگه. و ببین وقتی که بهش یه مقدار نزدیکتر میشی، خب این مدل حالا خودم بهت بگم، این مدل بهش نزدیکتر میشی، ببین حسی که دریافت میکنی چیه. اگر یه انرژی نرم و آروم و مثبت حس کردی، احتمال زیادی داره که موجود نورانی و خوبی باشه و قابل اعتماد بشه. خب اگر نه، حس ترس، حس آشوب درونی، حس فشار، که همچین چیزایی رو کالبدت حس کرد، احتمال بالایی داره که اگر همچین چیزایی حس کرد، احتمال بالا که نمیتونم قطعا همینجوری هستن. خب مگر اینکه خب خودتون لحظه حالت بد باشه توی یعنی کالبدتون لحظه خودش حالش بد باشه، که خب بین اینا باید خودت یه تفاوت قائل بشی. یه تجربه بهتون بگم، مثلا پیش میاد تو آسمون داری پرواز میکنی، یه موجود نورانی مثلا میبینی روی تخت خیلی خوشگل نشسته، بعد میری سمتش، یهو میبینی در میاره مثلا با شلاق میزنه تو سر 500 600 متر پرت میشی و ادای نورانی ها رو داشت در میآورد و میدونست که اگه تو بهش نزدیک بشی، از حس انرژیای کالبدش متوجه میشی که این چجوریه، مثلا داره فیلم بازی میکنه یا واقعا اوکی. آره این هم یه چیزی هست، پس مراقب هم باش. و چجوری بهت میگن، این اعتماد کردن بهشون بیشتر با حس خودته و مراحلی که بالاتر میره دیگه اصلا متوجه میشه، هی برات اصلا میبینیش دیگه هم کم درک میکنه. ولی بعضیشون هستن که خیلی با حیله و مکر میان، اصلا فکر نکن دوستان فینگن و نمیدونم چجوری میگن کم عقلن و بعضی یه جوری حرف میزنن انگار مثلا با بچه طرفن، با اونم موجوده، قشنگ متوجه میشه. و صحبت اینکه گفتی من این صحبت کلامی نمیتونم رد و بدل کنم، فقط تصاویر پشت پلک میبینم. این در مورد چشم سومت، این دیگه برون فکنی نیست. صحبت کلامی که نمیتونی رد و بدل کنی، خب طبیعی اوایل خب نمیتونی اصلا صحبت کلامی رد و بدل کنی. و اگر میخوای پیامی هم منتقل بکنی توی این لول، روش کار اینجوری که اون حس و احساستو یا اون حرفی که میخوای بزنی رو به صورت تجسم قوی که بکنی متوجه میشه. خب البته ممکن هم هست که اینا تولیدات ناخودآگاهت باشه، ولی اگر تولیدات ناخودآگاهت نباشه که خودت متوجه میشی، حالا یه خورده تجربه بیشتر باشه، وقتی نمیتونی کلامی صحبت بکنی، تجسم کن اون چیزی که میخوای بگی. خب مثلا می چیکار میکنیم، اون جمله رو به صورت یه تصویر، انگار اون جمله جلو مثل زیرنویس اومده باشه، یه همچین حالتی، از قدرت تجسمت و قدرت تجسمت متوجه میشن. خب یا حست رو تجسم کن، اونم متوجه میشن. یا از این سگی نمیتونی کلامی چیزی بگی. اینم یه ترفنده خاص بود که بهت گفتم. خب آقای جواد حقلو، ببخشید دوستان، من چون این سری سوالات مثلا خیلی واقعا ابتداییه، یا من میگردم یه سوال مناسب پیدا میکنم بعد جواب بهتون میدم. خب حالا مثلا چند نفر پرسیدن برون فکنی چیه فلان، مثلا چگونه برون فکنی کنیم، نه خب این سوالا خیلی کلیه، من نمیتونم اینا رو بشنم دوباره از اول جواب بدم، ویدیوش هست. بخاطر این میگردم یه سوالی که حرف در موردش نزدم جواب ندادم و بهتون میگم، به خاطر همین مجبور میشم قطع کنم دوباره بس کنم. ببخشید. گفتید که آقای جواد حقلو گفتن که استاد در برون فکنی میتوان گذشته یا حال رو دید؟ بله میشه. ببین زمان توی ماورا خطی نیست، نمیدونم چی بهتون بگم. ببین گرده. بخشید از آن شد یه لحظه. آره داشتم میگفتم که زمان توی ماورا خطی نیست، گرده. یعنی این که الانی که ما هستیم 2000 سال پیش هم هست، 2000 سال پیش الان هم هست. منظورم متوجه شدید؟ یعنی اینجوری نیست که
به اون شکلی که ما فکر میکنیم نیست، حالت گردی داره. خب اگه بخوام مثلا تجسم کنم براتون، پس میشه، ولی بسته به اون آدم داره، بسته به قدرت و اذنهایی که به اون انسان داده شده داره. توجه، یکی مثل شیخ جعفر مجتهدی رحمت الله، خب ایشون طی و زمان میکرد، میرفت میومد اصلا راحت، و وقایع رو براش به اون صورتی دوست داشت، یعنی به خوبی براش بازسازی میشد. توجهید، بعد با اون علم و اون زمان ها، الان شاید یه سری این کار رو بکنم، خب واقعا خیلی راحت‌تر شده، ولی با اون علم ببین طرف چقدر روی خودش کار کرده بود که اونجا رسیده بود و میره. بله میشه تو اون فکنی با تمرینات اینا میشه، خیلی هم وارد نمیخواد اون چیز خیلی بگم لول خیلی بالایی، ولی خب آره باید لول خوب و بالایی باشید، یعنی باید آگاهانه باشه و برون فکنیتون، و اینکه کشش کالبدی هم داشته باشید، این هم هست. یعنی خیلی ها کشش کالبدی ندارن، اصلا در اون سطح انرژی نیستن. مثلا طرف، من یه ویدیو فکر کنم گفتم ممکن طرف تو آینده که بخاطر خیلی مشکلات شدید براش پیش بیاد، یا حتی گذشته هم بخواد بره، مشکلات خیلی شدیدی براش پیش بیاد، پس باید خیلی رعایت بکنی و خودت کم کم متوجه میشی و کم کم باید مثلا زمان رو تغییر بدی. ولی اینی که دارم بهتون میگم، میدونم این شکلیه که زمان دایره‌ایه و خطی نیست، مثل ما مثلا الان باشه انگار الان مثلا 2000 سال آینده است، انگار 2000 سال آینده الانه، و امیدوارم که تونسته باشم منظورم رسونده باشه. بعد گفتن که مثلا دید همین الان که من خوابم و ساعت 12 هست، در چند استان اونورتر که پدر بزرگ و مادر بزرگی هم هستن برم و ما ببینمشون. بله این که زیادی هیچ گذشته و اینا تا حالا زمانهای کم راحت میتونی بری، ولی زمانهای دور رو منظورمه که مثلا داستان داره و خیلی دیگه خاص میشه. آره پس به این شکله. خب به سوال بعدی. خب آقای امیر جعفری پرسیدن که آیا وقتی برو فکنی میکنیم استاد از بعد مکان خارج میشیم یا از بعد زمان هم خارج میشیم؟ خب از بعد مکان که خب 100% خارج میشیم. از بعد زمان ببین بستگی داره. خب یه سری از بعد این زمان خطی این شکلی آره بستگی داره. البته خب اینم اگر تو این دنیا باشی خب نه دیگه خارج نمیشه، ولی اگر به لایه های دیگه بری، یه سری لایه ها هستن مثلا تفاوت زمانی با ما دارن، چی میگم، مثلا زمان کندتره یا زمان تندتره، و اگر تو اون لایه ها بری که بله از بعد زمان هم خارج میشی و توی تجربه های اولیه معمولا اون لایه ها رو تو دسترسی نداری بهشون، و به مرور که میگذره آره یه سری جایی رو میری مثلا میبینی انگار من خود برات خیلی پیش میاد مثلا انگار 4 روز اونجایی ولی 2-3 ساعت به بود دنیای خودمون، مثلا 2-3 ساعت خواب بودی، خواب میدونی 2-3 ساعت خوابیدی بلند شدی الان، ولی 3-4 روز تو اون لایه بودی. خودت میدونی ها چرا؟ چون اونجا زمان فرق میکنه، داستان زمان فرق میکنه و داستان حس تو هم به زمان فرق میکنه، اینم هست. و به خاطر این خیلی تجربه خاصی نمیتونم خیلی توضیحات، باید یه سری خود تجربه کنی آروم آروم متوجه میشه که توی لول بالاترش بشه شکله. ولی آره همچین اتفاقی میفته و خیلی بستگی به شرایط شما داره. خب برم سوال بعدی رو پیدا کنم. حالا یه سوال هم به عنوان سوال آخر از جدیدی ها جواب بدیم. آقای حسین آقا گفته که آیا امکانش هست تمرین پاکسازی نوری 2 یا چند چاکرا رو در یک روز در ساعات مختلف انجام بدیم؟ بله هیچ مشکلی نیست. نه مشکل فرکانسی ایجاد خواهد شد؟ نه مشکل فرکانسی هم ایجاد نخواهد شد، مشکلی نداره. من بعضی وقتاش مثلا در طول روز مثلا 7-8 ساعت رو یه مدرایی رو دارم و 2-3 ساعت این مدرای چاکرای دیگر رو میگیرم، اینجوری مشکلی نداره بخوایم بگیم. و ممنونم از کسایی هم که تشکر میکنن دوستان، انشاءالله که در پناه خداوند باشید همیشه. حالا فعلا انشاءالله یه ویدیو دیگه دوباره بعد خیلی صفحات جا باشم ببینم.
فقط حسین آقای زمانم گفتن که آیا بعد بستن چشم باید عین شعله شمع رو ببینم یا مثل من فقط یه نقطه ریز نورانی ببینم؟ بعد عین شعله شمع رو کامل ببینی، به مرور که قوی تر میشه چشم سومت، حتی تمام جزئیات همه چی رو میبینی کامل، هیچ فرقی نمیکنه. خب انشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. فعلا سوالاتتونم توی سعی کنید دوستان سوالاتتون حالا یا تو ویدیو جدید بپرسید یا اگر میشه توی ویدیو مربوطش بپرسید، خیلی بهتر و پاسخ میدم انشالله. در خدمتتون هستم. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی. صد دفتر نشاید گفت از فل حال مشتاقی. فعلا خدا نگهدارت.